سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه این کاچی خوشمزه و مقوی و خوشرنگ رو ببینیم. این کاچی طعم فوق‌العاده‌ای داره و خیلی سریع و راحت میتونین آمادش کنید. پیشنهاد میکنم که حتما امتحانش کنید. مواد لازم: آرد 5 قاشق غذاخوری پر یا 100 گرم، شکر 6 قاشق غذاخوری پر یا 120 گرم، کره 100 گرم، روغن حیوانی 2 قاشق غذاخوری پر یا 50 گرم که میتونین کلا یا فقط از کره و یا فقط از روغن حیوانی استفاده کنید. زردچوبه 1 قاشق چایخوری پر که پیشنهاد میکنم حتما استفادهش کنین چون طعم کاچی رو فوق‌العاده میکنه. زعفران دم کرده و گلاب 2 قاشق غذاخوری. دوستای عزیزم، اگه دوست داشتین میتونین از یه مقدار خیلی کم هلم استفاده کنین و یا گلاب رو کم و زیادش کنین، اما من پیشنهاد میکنم که رسیپی رو تغییرش ندین تا کاچیتون طعم حلوا نده و طعم و بوی اصیل و خاص خودش رو داشته باشه. خب برای شروع یه قابلمه رو میذارم رو حرارت ملایم و آرد و الک میکنم و میریزم داخل قابلمه. خب حالا با حرارت ملایم آرد و حدود 15 تا 20 دقیقه تفت میدم تا خامی آرد گرفته شه و بوی آرد بلند شه. سعی کنیم مدام همش بزنید تا نسوزه. من آرد رو تفت دادم. نیازی نیست که رنگش هم خیلی عوض شه. همین که خامی آرد گرفته شه کافیه. حالا بهش روغن رو اضافه میکنم. و نصف کره هم بهش اضافه میکنم. و با آردم خوب مخلوطش میکنم تا کاملا یک دست شه و کره آب شه. خب الان کره آب شده و آرد و روغن با هم مخلوط شدن. حالا زردچوبه رو اضافه میکنم و 10 دقیقه آرد رو تفتش میدم. پیشنهاد میکنم که به هیچ عنوان زردچوبه رو حذفش نکنین چون طعم و عطر بی‌نظیری به کاچی میده. خب من 10 دقیقه آردم و تفتش دادم. ببینیم به روغن افتاده. نمیدونین آرد و کره و زردچوبه‌مون چه عطر فوق‌العاده‌ای داره. حالا به 6 لیوان آب جوش اضافه میکنم و سریع هم میذارم تا آردم باز شه و گوله گوله نمونه. من از همزن دستی استفاده میکنم تا کاملا یک دست و لطیف شه و هیچ گلوله آردی نمونه داخل کاچی. کاچی مثل حلوا نیازی به درست کردن شربت نداره و بدون شربت به این روش شما میتونید یک کاچی بی‌نظیر درست کنید. خب من آب اضافه کردم و خوب مخلوطش کردم و آردم کاملا یک دست شد. حالا شکر رو اضافه میکنم و مخلوطش میکنم تا شکر حل شه. چون موادمون داغه شکر سریع آب میشه. خب الان شکرم حل شد. من حالا نصف کره رو که نگه داشته بودم اضافه میکنم و مخلوطش میکنم تا یه عطر و طعم بهتری به کاچیم بده. کره کاملا مخلوط شد. حالا یکم زعفران اضافه میکنم و گلابم اضافه میکنم. من گلاب و زعفرانم هم اضافه کردم و الان دیگه کم کم داره جوش میاد. حالا برای اینکه کاچیمون خوب جا بیفته و به روغن بیفته دم کنی میذارم و اجازه میدم که با حرارت کم حدوداً 1 ربع یا حتی تا نیم ساعت دم بکشه آماده شه. خب من گذاشتم حدود نیم ساعت رو حرارت کم دم بکشه. به به، ببین چه خوب جا افتاده. میبین روغنشو؟ ببینی غلظتش در چه حده؟ نذارین خیلی غلیظ شه چون بعد سرد شدن غلظتش بیشتر میشه و سفت میشه. ببینی این الان غلظتش عالیه.
نه خیلی شل آبکیه و نه خیلی غلیظه. نمیدونین این کاچی چه بافت نرم و لطیفی داره. یه حالت خامه یا نرم که میدونم اگه امتحانش کنین عاشقش میشین. این مقدار کاچی برای 5 نفر کافیه. من با گل محمدی خیلی ساده تزیینش میکنم چون انقدر خوشمزه و خوشرنگه اصلا نیازی به تزیین نداره. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.